دقیقه صبر کنم دیگه ارتفاع فضل خداوند برام یعنی کوی نفر دیگه میشه اوف ای جوانی زود رفتی از برم یادت بخیر تا تو بودی نزد خوبان اعتباری داشتم آخرین قسمت گوتل آرزوست نمیفهم شاید 4800 4900 متر ارتفاع داشته باشه خیلی بلند است نفس کشیدن نمیشه اکسیژن کم است وقتی نفس کش کنین هوا خوب است شمال است همه چیز است کوهای زیباست بیشتر با پیریخ هاست وقتی که نفس کش کنین ششایتان از اکسیژن پر نمیشه معنای کمبود اکسیژن 1800 متر هم مقاومتگرا هستن همگی موجود هستن هم بیرقشون زنده باد مقاومت زنده باد زنده باد مقاومت زنده باد زنده باد مجاهدین زنده باد مقاومت ادامه داره ادامه دارد تکبیر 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 حضور بابا تکبیر دیگه نداشتی وای وای مانده نباشه اوه شما میشه هستین چی مردم شرف رفیقای نیمرای که منافع شخصی خودشانه بر منافع جمع ترجیح میتن با پای میگه که سرعت قطار باید به اندازه آهسته ترین شخص باشه که بارد از ما سنگری است لیکن رفیقای ما به خاطر رسیدن به هدفشان عجله کردن تجربه تاریخی نشان داده که هر کسی به خاطر رسیدن به هدف خود عجله کنه و شتاب کنه با اون نمیرسه تا دیدار آینده خداحافظ اینی جاری بسون ایره به نام اجدم میگه ایره این به تفلک ها مفید به تفلک شیچوش دلش هم میگیره بسیار غلط آمده